and they move the body over there, other side, and then they just take the skull and they put it on the wall here. اسم من سلیمانه. من معتقدم باور خطرناکترین ابزاریه که بشر توی تاریخ ساخته. من دنبال اینم که درباره باورهای مختلف و عجیب و غریب توی دنیا تحقیق کنم، به سراغ آدم‌هایی برم که خودشون رو غرق در این باورها کردن، باهاشون همراه بشم و واقعیت‌های بیشتری رو کشف کنم. برای این کار سعی می‌کنم سراغ باورهایی برم که در حال فراموشی‌ان یا کمتر شناخته شدن. باهاشون مصاحبه کنم و دنیای پنهان پشتشون رو کشف کنم. خانم ها آقایان، خوش اومدید به بیلیف داکیومنتری. توی شمال شرقی جزیره بالی توی کشور اندونزی نقطه‌ای وجود داره که تمام دانسته‌های من در رابطه با تجزیه بدن انسان بعد از مرگ رو زیر سوال برده. شما اگر از هر کارشناس پزشکی قانونی یا پزشکی بپرسین بهتون میگن که اگر بعد از مرگ جسد انسان رو داخل سردخونه نگه ندارن، طی مدت 24 الی 48 ساعت بدن شروع به تجزیه میکنه و تجزیه بافتای درونی بدن گازی رو متساعد میکنه که یه بوی تعفن خیلی بدی ایجاد میکنه. این بو بعضن تا صدها متر اون طرفتر میره و مردم رو خیلی آزار میده. این نکته‌ایه که نیاز به اثبات نداره. همه ما شنیدیم و همه ما راجعش اطلاعات داریم. اما توی نقطه‌ای که من میگم توی دل طبیعت بالی یه اتفاقی میفته که علم هیچ توضیحی براش نداره. مردم محلی نه یک جسد بلکه 11 جسد رو روی خاک توی یک منطقه گرم و مرطوب رها میکنن و نه تنها بوی بدی نمیاد بلکه یه چیز آزاردهنده برای مردمی که در کنار این منطقه دارن زندگی میکنن ایجاد نمیشه. اینجا جاییه که علم نمیتونه توضیح بده و صرفا میشه به یک باور قدیمی مردم محلی استناد کرد. مردم محلی اعتقاد دارن توی این نقطه یک درخت مقدسی وجود داره که بوی مرگ رو میکشه توی خودش. افسانه ها میگن قرنها پیش در سرزمین جاوه باد شرقی بوی شیرینی با خودش می آورده. پادشاه جاوه تصمیم میگیره تا بعد از سالها منشأ این بو رو پیدا بکنه. بنابراین سه پسرش رو مأمور میکنه تا به سراغ نقاط مختلف کشور برن و منشأ این بو رو پیدا بکنن. اونا توی شمال شرقی جزیره بالی در دامنه یک آتشفشان خاموش و در کنار یک دریاچه خیلی آروم به یک درختی میرسن که در واقع منشأ این بو بوده. از این سه پسر 2 پسر برمیگردن به ملک پدری و 1 نفر توی مجاورت همین درخت ساکن میشه و روستایی رو تشکیل میده که امروزه همون روستا وجود داره و مردم محلی دارن به همون شکل و شمایل قدیمی توش زندگی میکنن. سالها بعد یکی از اهالی زیر این درخت از دنیا میره و یه مدتی طول میکشه تا ساکنین روستا جسدش رو پیدا کنن. وقتی ساکنین روستا جسد این مرد رو پیدا میکنن، بخش زیادی از بدنش رو به تجزیه شدن بوده، اما در کمال تعجب هیچ بوی تعفنی نمیداده. از اون روز به بعد مردم این روستا یک رسم درشون ایجاد شده و اونها مرده هاشون رو زیر این درخت مقدس رها میکنن. برای ورود به این قبرستون ما نیاز داشتیم که 1 نفر از اهالی همین روستا همراه ما باشه. این منطقه زیاد توریستی نیست، بنابراین توریست ها نمیرن اونجا.
بعد از ورود به محوطه این قبرستون اولین چیزی که جلب توجه میکنه درخته. درخت بسیار عجیب و غریبیه. یک تنه نداره، انگار چندین و چند تنه از دل خاک بیرون اومدن و تا یه ارتفاع نامشخصی بالا رفتن. درخت واقعا منحصر به فرده. من تا حالا نمونه از این برگ یا از این تنه جایی ندیده بودم. از این درخت تنها یک دونه توی دنیا وجود داره، اون هم توی این موقعیت جغرافیایی منحصر به فرد. دانشمندای زیادی تلاش کردن نوع این درخت رو شناسایی کنن، سعی کردن نمونه‌هاش رو در جای دیگه بکارن، اما هیچ کدوم موفق نشدن. تا به امروز این درخت تحت حفاظت شدید دولت مرکزیه و هیچکس اجازه کندن شاخه یا نمونه برداری از این درخت رو نداره. شاید به همین خاطره که هیچ کدوم از مقالات به نتیجه نهایی نرسیدن، چون نمونه برداری از درخت عملاً جرمه. بعد از درخت محل قرارگیری اجساد وجود داره. اونها 11 نقطه برای قرارگیری اجساد اونجا قرار دادن که بس ببینید که چند نفر توی روستا اخیراً مردن، ممکنه اجساد کم یا زیادی ببینید. جسدها رو با یک قفس‌های بامبایی از آزار میمون‌ها در امان نگه می‌دارن. اونا مرده‌هاشون رو با همون لباسی که درش درگذشتن توی این نقطه قرار میدن، همراه با وسایل شخصی که اون متوفا در طول زندگی ازش استفاده میکرده. مقدار زیادی پول یا سیگار براشون قرار میدن، چون باور دارن اونا توی تناسخ به زندگی برمیگردن و اینا ابزاریه که میتونن توی زندگی بعدیشون ازش استفاده بکنن. Okay, guys, welcome to the cemetery, Trunyan Cemetery. So we have big trees here, and then this is called Tarunyan trees. Taru, that's mean tree, and Trunyan, that's mean the smell. And then this is the skull. And then we have the dead body here. We can show everything here. So this village has been many years ago, like 200 years ago about. And then in this village, the oldest village in this area, so we call it Trunyan, who has this unique culture in this area. So when the people dead, they just put the body and dead people on the place on the ground there, over there. They don't have to bury them or burn everything because of this tree. Because if we not do that, the smell of the body is going to get stronger. That's why we put the dead body near the tree to cover that smell. And then on that place, we have to supposed to put the body, 11 of them. If they not enough space, if more than 11, we just put the body on there near the tree. Some kind of that, and then the skull we just put it on the wall here, yeah, something like that. And you can see all the stuff here that is like supplies for them. So depending of the hobby as their life, if they still love singing or something, they just put the microphone here. So the family take the microphone for supplies for him, something like that. Yeah, so that's how. So in Bali, in our tradition, we believe in reincarnation, in karma, everything. So after their life, they will come back. It's like reincarnation as being own family. Yeah. Yes, it's the same family or a same generation. Yeah. In the beginning, when we start to put the body here, in the beginning, we just put a little food, like a ritual or something. And the plate, we just leave them here. Yeah, it's like supplies for them. It's about depending of the weather. In the rainy season, it's get like 1 month or
2 months they get into the nature, and then somebody they get more than 2 months, something like that. So in a dry season they get longer. For somebody, the family will clean up everything there, and they move the body over there, other side, and then they just take the scalp and they put it on the wall here. And that is behind that is like big hole also, so we cannot see. Like they covered by the scalp. Yeah, it's my grandmother long time ago. It was here. So, but right now it's not so many people because in this village it's a really small village. It's only 2 million, 1 until 2 million people in this village. So not much people. Yeah, it's not like in general. Normally the people they buried the body, dead people they doing cremation, but this is the different one. So not much people. So like my grandfather long time ago, it was here. Yeah, I hope you understand my English. Yeah, thank you so much. هیچ پژوهشی نتونسته نشون بده چرا اجساد اینجا بوی تعفن ندارن. تنها چیزی که همه بهش باور دارن و متفق القول تکرارش میکنن اینه که اینجا بوی بدی وجود نداره، علیرغم اینی که طبق علم باید بوی تعفن باشه. ترونیان جاییه که علم عقب میمونه و باور ادامه میده. یه جاییه که علم براش تعریفی نداره، بنابراین بهترین کار اینه که استناد بکنیم به باور مردم محلی.